توی این ویدیو قرار به 2 تا سوال پاسخ بدیم. یکی این که تجهیزات کار ما در ترید چه تأثیری روی پرفورمنس و خروجی کار ما میده و سوال دوم اینه که محیط کار ما و شرایط محیطی چه میزان تأثیری میتونه توی ترید ما بذاره. برای این قسمت اسلایدی آماده کردم که اجازه بدید براتون بخونم. تجهیزات ترید و شرایط محیطی. شرایط محیطی خود چند زیرمجموعه دارد که خب من بخشیش اشاره میکنم، ولی اگر بخوایم بیشتر و متمرکز در مورد با شرایط محیطی صحبت بکنیم تعدادش خیلی زیاده. من به مواردی اشاره میکنم، بقیه این موارد رو شما میتونید برای خودتون به صورت شخصی بیان بکنید و در پلن معاملاتیتون یادداشت بکنید. در ادامه نوشتم که برای ترید نیاز به محیطی مناسب و آرام دارید تا به دور از هر مشکلی استراتژی را اجرا بکنید. خب در ابتدای کار من در مورد با شرایط محیطی میخوایم صحبت بکنیم و اینکه چه تأثیری میتونه شرایط محیطی روی استراتژی و روی اجرای استراتژی و در نهایت روی میزان سود ما بذاره. خب باید خدمتتون بگم که در پلن معاملاتی ما باید یک سری لوکیشن ها رو یادداشت بکنیم که صرفاً در اون لوکیشن های یادداشت شده اجازه ترید رو داشته باشیم، به خاطر اینکه خارج از محیطی که داریم انتخاب میکنیم برای ترید اگر ما شروع بکنیم به ترید کردن میتونه منجر به ضررده شدن ما و منجر به ضرر کردن ما بشه و شما بر اساس محیطی که دارید توش زندگی میکنید، بر اساس امکاناتی که دارید میتونید در پلن معاملاتیتون مکانهایی رو معرفی بکنید برای اینکه بخواید ترید بکنید. اگر محل کاری دارید میتونید بگید که من یک جایی رو در محل کارم آماده کردم. حالا این جا میتونه خیلی کوچیک باشه یا میتونه مثلا یک فضای اتاق مجزایی باشه. منظورم از جای کوچیک اینه که شما میتونید یک لپتاپ رو بذارید روی یک میز در کنار یک کافی و میدونید اون قسمت از محیط کارتون سر صدا نیست و میتونید تمرکز داشته باشید و اونجا رو به عنوان یک لوکیشن روی پلن معاملاتیتون انتخاب بکنید برای ترید کردن. یا فردی که دانشجوه میدونه که در محیط دانشگاه نمیتونه ترید بکنه، ولی شاید در یک طبقه از دانشگاه یک کتابخونه‌ای باشه که در اون کتابخونه بتونه تمرکز لازم رو داشته باشه و در فضاها و در تایم های آفش میتونه بره کارش رو انجام بده. پس لوکیشن و اون فضایی که ما میخوایم درش ترید بکنیم خیلی مهمه که چه شرایطی رو داشته باشه. در ماه‌های ابتدایی و سالهای نخست احتمالاً نتوانید محیطی را برای خود فراهم کنید، ولی با برنامه‌ریزی و پشت کار قابل دسترس خواهد بود. خب من اینجا به موردی اشاره کردم که شاید در حال حاضر فرد در خونه‌ای که داره زندگی میکنه، حالا یا پیش خانواده‌اش داره زندگی میکنه یا پیش فرد دیگه‌ای یا اصلا همون خونه برای خودش هست، شاید اون محیطی که نیاز داره آرامش داشته باشه توش و تمرکز داشته باشه رو نتونه مهیا بکنه و باید اینجا بهتون بگم که خب 80 الی 90% تمام افرادی که وارد ترید میشن همین شرایط رو دارن و خیلی طبیعیه. من هم خودم دقیقاً همین شرایط دارم که در ابتدای کارم اصلا محیطی رو نداشتم که بتونم به صورت تمرکزی و به صورت 100% بخوام با تمرکز کارم رو ببرم جلو. ولی میشه یه سری تمهیداتی اندیشید، مثل انتخاب یک کتابخونه نزدیک محل زندگی، انتخاب یک سری کافه هایی که شاید خلوت‌تر باشن یا شرایطی برای شما مهیا بکنن که یه سری فضاهای خصوصی تر رو بهتون ارائه بدن. مثلا طبقه بالای کافه یک حالت بالکن مانند شاید داشته باشه که کمتر افراد بیان بالا، یا میتونه فضاهای اجتماعی که جدیداً خیلی مد شده برای کتاب خوندن، برای اینکه هر کسی بخواد توی فضای فریلنسری کار بکنه سیستمش رو بیاره اونجا. حتی توی این فضاهایی که توی تهران پر هست به شما یک یخچال اشتراکی میدن که میتونید غذاتون رو یا هر نوشیدنی رو روی اونجا بذارید و میتونید یک فضای خصوصی رو با حد اقل قیمت داشته باشید
و توی این چند وقتی که برق ما زیاد میره، یک از دوستان من پیشنهاد کرد که توی این فضاهای اشتراکی که شما یه هزینه ماهانه خیلی کم میدید بابتش که بتونید از اون فضا استفاده بکنید یا هر جلسه میتونید پرداخت بکنید، برق نمیره و شما میتونید خیالتون از نظر تامین انرژی، تامین تمرکز، حالا میزان خنکی اون فضا یا حتی خیلی از این جاهایی که بهتون میگم که سعی میکنم چند تا عکس ازش براتون بذارم تا بدونید دارم در موردش صحبت میکنم، یه سری فضاهای باز سبزم هست که شما میتونید بعد از اینکه حالا کارتون کردید یا حین کار آنتراک داشته باشید، بیاد یک هوایی بخورید، یک کافی بخورید، یک چایی بخورید تا ذهنتون اون خستگیش در بره و بتونه تمرکزش رو داشته باشید. محیط کاری که ما داریم توش ترید میکنیم خیلی برای ما مهمه و شما باید توی پلنتون تعریف بکنید و براش برنامه‌ریزی داشته باشید. و این که من بخوام وسط مهمونی شروع بکنم به ترید کردن یا اصلا روی مبل وسط پذیرایی بخوام این کارو بکنم یا هر لوکیشن دیگه‌ای، یه ذره منطقی نیست، به خاطر اینکه هر فردی که بغل من رد بشه با گفتن یک کلمه یا یک جمله میتونه تمرکز من رو از بین ببره و بهتره که در فضای ترید شما تنها باشی، از هیچ چیزی تأثیر نگیری یا نظر هیچ کسی رو نشنوی، یا بهتر بهتون بگم که تمرکز 100% رو داشته باشی. حتی شاید داشتن موبایل همراه هم توی اون لحظه اجرای استراتژی بتونه روی تمرکز شما تأثیر بذاره. من به این موضوع اشاره کردم که در فضاهایی که شما در دسترستون هست شاید اون چیزی که مطلوبتون هست رو در ابتدا نداشته باشید، خیلی طبیعیه، ولی به مرور طی سالها میتونید این کار رو انجام بدید که فضایی رو برای خودتون اختصاص بدید برای اینکه بتونید خیلی راحت کارتون رو انجام بدید. در مورد با عوامل محیطی که ما با عوامل محیطی هم شروع کردیم و هنوز به تجهیزات نرسیدیم، خیلی موارد دیگه هم میتونه باشه که شما بایستی قبل از ترید بهش بپردازید. عوامل محیطی تأثیر مستقیم روی میزان پرفورمنس و روی میزان سود شما خواهد گذاشت، به این صورت که اگر شما از نظر روانی تحت تاثیر یک خبر بد قرار بگیرید، میتونه این خبر بد باعث عدم تمرکز شما بشه و شما نتونید اون تریدی که باید انجام بدید رو انجام بدید. این خبر بد یا خبری که باعث بشه شما هیستریک بشید هر چیزی میتونه باشه. پس حواسمون باید به عوامل محیطی باشه. منظور من از عوامل محیطی دقیقاً لوکیشن و اون فیزیکی که ما درش هستیم نیستش. شما اگر که از یک صدایی هم تأثیر بگیرید اون میشه عوامل محیطی. یعنی اگر شما در نزدیکی شما دارن ساختمون میسازن و 5 ساعت 6 ساعت پشت سر هم صدای هیتی میاد، صدای بیل مکانیکی میاد، صدای نمیدونم پتک میاد، خب این خودش میشه عوامل محیطی و جزو مواردی هستش که تمرکز شما رو میاره پایین. یا اگر موارد دیگه اتفاق بیفته، این مورد که اگر شما قسطتون عقب افتاده باشه میتونه باعث عدم تمرکزتون بشه. اگر شما یک دعوایی صبح اون روز انجام داده باشید میتونه باعث ناراحتی شما بشه و شما نتونید پلنتون رو راحت انجام بدید و عوامل دیگه‌ای که روی روان شما تاثیر میذاره و کل این قضیه و پکیج رو ما اسمش رو میذاریم عوامل محیطی. در ادامه نوشتم خدمتتون که چند تا مورد هست از تجهیزات که میتونه باز هم مقدار درصد کمی روی پرفورمنس شما تاثیر بذاره، ولی این تاثیر هم نمیشه ازش گذشت و نادیده گرفت. ببینید به طور کل ما تریدرها در مرحله اول داریم از ذهنمون درآمد کسب میکنیم، یعنی از دانشی که داریم، از فکری که داریم، از دیدگاهی که داریم استفاده میکنیم و در شغل ما یک سری تجهیزات لازم هست. و اگر بخوام مثال بزنم، یک راننده ماشین سنگین که خب شغلش رانندگی هست، ابزار کارش خودرویی که داره و شاید بیشترین تمرکز رو بکنه برای اینکه خودروی بهتری رو داشته باشه، چون که میدونه اگر خودروی بهتری داشته باشه درآمدش هم بهتر میشه. و اگر بخوایم مثال دیگه رو بزنیم برای شغل‌های دیگه، یک آرایشگر شاید
تمرکز بیشتری رو بذاره برای خریدن لوازم سشوارش یا اون قیچی و اون شونه‌ای که استفاده میکنه و ابزار دیگه. و هر شغلی اگر بخوایم مثال بزنیم یک ابزاری رو برای خودشون دارن و ابزاری که ما توی ترید استفاده میکنیم خیلی مشخصه که سیستم کامپیوتر هست، پی سی هست، حالا میتونه لپتاپ باشه، میتونه کامپیوتر باشه، میتونه مک باشه، میتونه حالا هر پلتفرم دیگه ای باشه. اینترنت که ما داریم ازش استفاده میکنیم، یعنی یک تریدر برای اینکه ترید بکنه به اینترنت نیاز داره و یک لپتاپ و شاید یک سری موارد دیگه که قراره که توی این ویدیو به چند تا از مواردش بپردازیم و در موردش صحبت بکنیم. یکی از مقدماتی ترین تجهیزاتی که ما توی ترید استفاده میکنیم موس. الان میخوام در مورد با میزان تاثیر موس صحبت بکنم باهاتون. خب من بارها دیدم که فرد تریدر از موسی داره استفاده میکنه که اسکرولش، این بیلمیلک وسطش خرابه و همین قطعه ناچیز میتونه به مرور و در بلند مدت اعصاب اون تریدر رو خورد بکنه. یا احتمالا براتون پیش اومده که مثلا موستون سیمش اینجاش یه قطعه کوچیکی داره و هر چند وقت یه بار باید یه دستی بهش بزنید، یا کلیک راستتون یا کلیک چپتون باید یه ذره سفت‌تر مثلا فشار بدید. ببینید این چیزی نیست که باعث عدم تمرکز هر فردی بشه، ولی وقتی شما تو موقعیت ترید قرار میگیرید و اونجا بار فشار استراتژی رو دوشتون هست و شما دارید از 100% تمرکزتون استفاده میکنید، موضوعات کوچیکی مثل خراب بودن موس میتونه روی شما تاثیر بذاره و اذیتتون بکنه و همون لحظه به خاطر یه قطعه خیلی بالا پیش پا افتاده تریدتون رو از دست بدید. پس حتی موس شما هم میتونه تاثیر بذاره روی ترید شما، که من پیشنهاد میکنم که موستون هیچ مشکلی نداشته باشه. موس بگیرید که خیلی راحت بتونید باش کار بکنه و بهتره که از موس طبی استفاده بکنید که موس‌های طبی یه مقدار زاویه مچ شما رو اینوری میکنن و باعث میشن که حالا هم مچتون و دستتون نخوابه و هم اینکه دستتون کمتر درد بگیره. در مورد با کیبورد هم همین قضیه صدق میکنه، یعنی بارها دیده شده که طرف دکمه اینترش یه مقدار سخت میخوره. داریم در مورد با پلن معاملاتی صحبت میکنیم و انقدر دیتیل هست که قراره در مورد با تجهیزات هم صحبت بکنیم، پس مهمه که بهتره از کیبوردی استفاده بکنید که باش راحتید. باز اگه بخوام مثال بزنم، کیبورد هایی که دانگل دارن و بلوتوسی هستن و سیم ندارن که با باتری استفاده میشن و با باتری کار میکنن، آخر باتری که میشه یه مقدار سخت کار میکنن و شما فکر بکنید که طرف باید اوردرش رو بذاره، عدد استاپ لاس و تارگت رو همون لحظه وارد بکنه و باتری هم شما فکر بکنید که ضعیف شده و باید مثلا عدد 1.436 رو مثلا روی کیبورد تایپ بکنه و همون لحظه میبینه که کیبوردش کار نمیکنه به خاطر اینکه باتریش تموم شده. پس این موارد توی زمانهای حساس میتونه روی شما تأثیر بذاره. از همه تجهیزات به نظر من مهمتر اینترنت و داشتن چند شبکه اینترنتی قوی و پایدار. یکی از بزرگترین مشکلات ما داشتن یک اینترنت پرسرعت و با کیفیت که متاسفانه توی ایران خیلی درگیرش هستیم که همش باید دنبال فیلتر شکن باشیم، همش دنبال اینترنت باشیم و این قضیه رو خودم بارها بهش برخوردم که پریدن اینترنت، ضعیف شدن اینترنت باعث شده اعصاب من خورد بشه و من کاری که میکنم اینه که سیستم رو خاموش میکنم میرم. یعنی شما فرض بکنید که قراره من 6 ساعت ترید بکنم، همون نیم ساعت اول انقدر اینترنت اذیتم کرده 5 ساعت بقیه رو بیخیال شدم. چرا؟ چون میدونستم اگر من با این اعصاب خورد و با این ذهن خسته بشینم پای سیستم برای ترید کردن، قطعا نمیتونم ترید خوبی رو داشته باشم و همین اول کار من خسته شدم، ذهنم خسته شده برای اینکه 1000 تا
دیدگاه میاد تو ذهنم که چرا باید اینترنت قبل باشه، چرا مثلا نباید ما یک اینترنت حداقل داشته باشیم و الی آخر. پس میزان اینترنت و اینترنت پایدار هم میتونه توی استراتژی ما و میزان سود گرفتن ما هم تأثیر بذاره. هر مشکلی که وجود داره در مقابلش یه راهکاری هم وجود داره دیگه. یعنی اگر شما موستون خراب هست میتونید یک موس یدک برای خودتون داشته باشید. اگر کیبوردتون مشکل داره میتونید یک کیبورد یدک هم داشته باشید. بالاخره اینها ابزار کار ما هستن و نیاز هستش که با ابزاری که داریم هر روز کار میکنیم یک یدک هم ازش داشته باشیم. در مورد با اینترنت هم همین هستش. شما میتونید اگر دارید با وای فای و دارید با شرکت ایرانسل کار میکنید در کنارش یک وای فای دیگه هم داشته باشید، مثل شاتل، مثل موبیل نت و شرکت‌های دیگه‌ای که دارن بهتون خدمات اینترنتی رو میدن. یا میتونیم بگیم که اگر در کنار این اینترنت های وایرلس اینترنت مخابرات هم داشته باشید بد نیست، چون دوتا پلتفرم مختلف هستن و میتونیم زمانی که مثلا اینترنت ایرانسل یا همراه اول یا موبیل نت ضعیف شد سویچ بکنیم روی اینترنت دوم خودمون و مخابرات. که در حال حاضر مخابرات یکی از خدماتی که داره میده این هستش که به بعضی از منطقه ها داره فیبر نوری میده که اینترنتی که فیبر نوری میده اینترنت فوق‌العاده‌ای هستش و فکر میکنم هیچ اینترنتی در حال حاضر به جز حالا استارلینک کیفیت و سرعت فیبر نوری رو نداره و اگر میتونید فیبر نوری تهیه بکنید حتما این کار رو بکنید. البته که در شرایطی خاص هر اینترنت هم داشته باشید کار نمیکنه و تو ایران تا دلتون بخواد از این شرایط خاص اتفاق میفته متاسفانه و هر اتفاقی که میفته و با هر رخدادی اولین اتفاقی که میفته اینه که اینترنت ما قطع میشه. ولی همونجوری که گفتم خب بایستی یه مقدار تمهیداتی اندیشید. حالا استارلینک هست یا مثلا اینترنت های فیبر نوری بهتر دارن کار میکنن و شبکه‌های دیگه، پس بهتره که ما یک فکری برای اینترنت پرسرعتمون داشته باشیم که حین کار و حین ترید کردن به مشکل پر نخوریم. بعد از اینترنت خب ما به برق نیاز داریم و اینجا شاید براتون سوال بشه که برق چه تأثیری باز روی ترید میتونه بذاره و خب من میتونم لپتاپم رو کار بکنم، لپتاپم شارژی هستش و خب بازم برق نمیتونه رو ترید من تاثیر بذاره. اینجا باید بهتون میگم که چندین هفته هستش که کل هموطنان و شما هم درگیر مشکل برق هستید و فکر میکنم نیاز به توضیح نیست که همین قطعی برق میتونه سیستم عصبی ما رو، سیستم اجرایی ما رو به شدت ضعیف بکنه و ما رو خیلی زود از کوره در بکنه و ما رو خیلی زود به اون نقطه جوش برسونه. و این روزا هر فردی رو میبینی به خاطر گرما، به خاطر کمبود آب، به خاطر کمبود برق با اولین صحبت شروع میکنه به ریاکشن بد نشون دادن. این موضوع کاملا مربوط میشه به روان ما و این موضوع دقیقاً تاثیر میذاره روی معیشت و زندگی ما. پس داشتن یک برق پایدار هم خیلی برای ترید کردن و پلن معاملاتی مهمه. خب از موتور برق میشه استفاده کرد، از سیستم های ذخیره برق میشه استفاده کرد، از پنل خورشیدی میشه استفاده کرد. شاید در ابتدا این تجهیزات رو نداشته باشید ولی به مرور زمان هر چقدر تجهیزات شما بهتر باشه شما با خیالی آسوده تر میتونید کارتون رو اجرا بکنید. اینجا یه پرانتز باز بکنم و بهتون بگم که فکر نکنید همه دارن تو حالت مطلوب ترید میکنن. من خودم بعد از 5 الی 6 سال خیلی از این مواردی که دارم بهتون میگم رو هنوز برای خودم نتونستم بسازم. من هنوز اینترنت پایداری ندارم و هنوز برق پایداری هم نتونستم برای خودم انجام بدم و خیلی این قضیه داره روی ترید من تاثیر میذاره. در مورد با مانیتور مناسب برای ترید کردن و سیستم کامپیوتری و پی سی باید خدمتتون بگم که من یک ویدیوی مجزا به صورت کامل در خصوص با کانفیگ و مواردی که مربوط میشه به انتخاب سیستم کامپیوتری ضبط کردم که براتون میذارم توی کانال و استفاده بکنید
اونجا خیلی مفصل در مورد با تک تک المان‌های کامپیوتری که شما باید خرید بکنید برای ترید صحبت کردم که چون نمیشه توی این ویدیو با هم گرفت و حجم زمانش میرفت بالا، توی یک ویدیو مجزا براتون ضبط کردم. در مورد با صندلی، در مورد با میز کامپیوتر و تمام تجهیزاتی که داریم، خب تک تک اینا تاثیر میذارن دیگه و تک تک این موارد هم میتونن حال خوب بهتون بدن. یعنی رنگ اتاق شما میتونه روی ترید شما تاثیر بذاره. خب شما فکر بکنید که یک رنگ دلگیر من اگر استفاده بکنم یا یک اتاقی داشته باشم که رنگ روشن داشته باشه و یک نور خوبی هم بیاد توی اتاق، چقدر میتونه تاثیر بذاره. یا صندلی که من دارم ازش استفاده میکنم و قرار 4 ساعت 5 ساعت بشینم پای چارت، اگر خوب نباشه، طبی نباشه و من را اذیت بکنه، خب من نمیتونم راحت باشم و تو اون 4 ساعت بهترین خودم رو برای چارت بذارم و بعد از 3 ساعت کمردرد میگیرم و هی میخوام برم یه گوشه دراز بکشم و اون خستگیمو در بکنم. پس تمام این تجهیزات میتونه روی عملکرد شما برای ترید تاثیر بذاره. عوامل دیگه‌ای هم هستن که به صورت محیطی روی ترید شما تاثیر میذارن که توی ویدیو بعدی خدمتتون ارائه میدم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر دوست داشتید لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و ممنون میشم اینکه ویدیو و دوره رو به دوستان خودتون در این حوزه معرفی بکنید. روزتون بخیر.